سرکار خانوم جیموری بالکس، زبون تو مثل جرمن شپرد رو بلدی بندازی بیرون لعله بزنی یا نه؟ زبون تو مثل کایزر بنداز بیرون لعله بزن مردم ببینن. آها باریکلا. خدا برو صاف داری بول ماکس. بچه‌ها این خواهر ترکچه است. نگاه کنید. هیچکی باورش نمیشه. همه فکر میکنن اینا پدر مادرشون فرق دارن، ولی خدا وکیلی این برادره این خواهره. نو چجوری یه پاشو یه دستشو اینجوری انداخته یه دستشو خم کرده، سلطنتی از بالا داره نظارت میکنه منطقه رو. یا کله کج کردن از جرمن شپرد یاد گرفتی؟ جیموری بالکس کله‌تو کج میکنی؟ بیا اینو نگاه میکنه، فوفی رو نگاه میکنه. نگاش کن. وقتی میگم توله حرفه‌ای بهتون میدم یعنی این. وقتی میگم اینا بزرگتر بشن هر روز خوشگل‌تر از دیروز میشن یعنی این. سلام تراکم ما رو نگاه کنید. سلام پسر خوشگل. نگاه کن خوشگلا رو نگاه کن. ایشون آقا پسره، ایشون دختر خانومه. ایشون شبیه باباش شده، ایشون شبیه مامانش شده. ماشاءالله. نگاش کن. فرابچ من اگه از اینا زیاد تعریف میکنم حتما یه چیزی هست که تعریف میکنم. آیندهشون رو میدونم که چقدر با کیفیت و زیبا میشن، میدونم چه شجره قوی دارن. خب واسه همینه انقدر تعریف میکنم. ما الکی از هیچی تعریف نمیکنیم. این یه دونه بلک نره، این دوتا مادن. چیه؟ قیافت چه اینجوری میکنی؟ چشاشو نگاه کن. چیه؟ جیموری حالا چرا ادا اطفال در میاری؟ ادا اطفال. آقا ادا اطفال درستی ادا اطفال. ای قیافشو نگاه کن، زبونشو نگاه کن. ای باشه بیا نازت بیا بودو بیا. موشو نگاه کن چقدر تو تمیز و سفید شدی جیموری والا. حالا نگاه کن جیموری چجوری با سگا میدونم بیا. کیه؟ منو نشناختم. منم تو چی میگی مثل سگا میدونی میاد جیموری والا. کایزر برای این طولای خوشگلی که استوریشونو میذارم نگاه کنید. کایزر رو دیدین؟ حالا صورتش مشکی‌تر، بزرگ بشن این شکلی میشن.